این 4 دیواری ترسناک، تاریک، کثیف با بوی مشمئز کننده برای روزهای آتی تبدیل به خونه لیزی میشه. در یک صبح آروم سپتامبر، خورشید در حال تابیدن از بین برگ‌های جنگل چارم هیله. الیزابت کوچولو اولین روز مدرسه راهنماییش رو گذرونده. از اتوبوس پیاده میشه و کمتر از 400 متر با خونه فاصله داره. ساعت 3:30 بعد از ظهر که الیزابت از سرویس مدرسش پیاده میشه و به سمت خونه حرکت میکنه. همین موقع است که یک مرد عجیب، قد بلند و استخونی از ناکجا جلوی الیزابت ظاهر میشه. مرد لباس سبز نیروهای پلیس و یک نشان پلیس به گردن داره. به الیزابت میگه که برادرش توی دردسر افتاده و اون رو دستگیر کردن و الیزابت هم همراه پلیس باید به مرکز بره تا یک سری سوالات در مورد برادرش ازش بپرسن. اما الیزابت نمیدونه که اون پلیس یک پلیس جعلیه و خورشید روشن اون روز سپتامبر قراره به تاریکی عمق یک پناهگاه در 2 متری زیر زمین ختم بشه. اینجا کانال چای و جنایت و امروز پرونده الیزابت شوف رو روایت میکنیم. پس یک لیوان چای بریزید و همینجور که با هم چای میخوریم پرونده رو بررسی میکنیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید و برای دوستاتون بفرستید. کامنت انگلیسی و هشتگ هم فراموشتون نشه. خب در امریکا هستیم، در کارولینای جنوبی، در یک دهکده کوچولو به نام لوگوف. یک دهکده کوچولو با 7000 نفر جمعیت در قلب محل امریکایی سنتی در قسمت‌های محافظه‌کار. ساکنان اندک دهکده احاطه شدند با طبیعت و جنگل و مزارع کشت چغندر و قند و تنباکو. در واقع الیزابت داستان ما هم با خانواده‌اش تو یکی از این خونه‌ها در حاشیه جنگل فارم هیل زندگی میکنه. پدر الیزابت یعنی دان و مادرش ملانیا هر دو کارمند هستند و برای حفظ خونه کوچولوشون و خانوادهشون تلاش بسیاری میکنند. الیزابت 2 خواهر و برادر دیگه داره. یک خواهر بزرگتر از خودش و یک برادر کوچیکتر. خواهر بزرگتر اون که 6 سال از خودش بزرگتر بوده یعنی سوزی و برادر کوچیکتر اون با 2-3 سال اختلاف یعنی دانی. چند وقتی میشد که سوزی خواهر بزرگتر از خونه رفته بود به کالج و توی یک شهر دیگه زندگی میکرد. پس اون زمان خانواده شوف 4 نفر زندگی میکردند. با اینکه سوزی از خونه رفته بود روابط خیلی خوبی با خواهرش داشت و این سیسترهود و روابط خواهرانشون رو خیلی محکم با هم نگه داشته بودند. تو مستند این پرونده سوزی میگه الیزابت بهترین خواهریه که صادقانه میتونم توی دنیا داشته باشم. سوزی هر آخر هفته سعی میکرد که از هر شهری که زندگی میکنه به شارم هیل بیاد تا خانوادش رو ببینه و ویکندا و آخر هفته ها رو با خواهرش الیزابت بگذرونه که اغلب با هم فیلم نگاه میکردن توی تلویزیون و فیلم‌های ترسناک مورد علاقه هر دوتاشون بود. وقتی که از هم دور بودن تمام مدت با هم مسیج بازی میکردن. خلاصه این که الیزابت یا به اختصار لیزی همونجور که خانواده‌اش صداش میکردند رابطه خیلی گرمی با خانواده‌اش داشت. به رسم تمام پرونده‌های جنایی قربانیان افرادی مهربون، دست و دلباز و باهوش هستند. این موضوع در مورد لیزی هم صدق میکنه. لیزی اون سال تازه مقطع جدیدی توی مدرسه رو آغاز کرده و در یک دنیای جدید به روش باز شده. به عنوان یک دختر تینیجر یا نوجوان تمام کارهایی رو میکرد که نوجوانا به سن اون بهش علاقه دارن. لیزی فقط 14 سال داشت. تمام مدت آهنگ گوش میداد، آرایش میکرد یا به پسرا علاقه نشون میداد. در واقع لیزی یه دوست پسر هم داشت به نام نیت
که فکر میکنم این اولین دوست پسر لیزی بود که تقریباً هم سن و سال هم بودند و لیزی واقعاً هیجان داشت که مقطع جدید مدرسش رو با نیت شروع کنه. در اون پاییز که داستان این پرونده اتفاق میفته، لیزی به مقطع 9 میرفت و ازش میخوان که به عنوان دختر وسطی خانواده خوب مراقب برادر کوچیکترش یعنی دانی باشه. با اینکه خونشون فقط 400 متر از جایی که اتوبوس مدرسه بچه‌ها رو پیاده میکرد فاصله داشت، اما مادرش دستورات سرسختانه و دقیقی به لیزی داده بود که مواظب برادرش باشه و خیلی احتیاط کنند وقتی دارند از جاده‌ای که از وسط جنگل میگذره عبور میکنند. همه اهالی اون منطقه خونه هاشون در همون جنگل بود. دور و اطرافشون پر از درخت و سرسبزی بود. کلاً یک منطقه‌ای بود که هیچ اتفاق خاصی نمیافتاد و روال زندگی به حالت کند و همیشگی هر روز پیش میرفت. هر روز مادر و پدر لیزی یعنی ملانی و دان سر کار میرفتند، بچه‌ها به مدرسه میرفتند، برمیگشتند، ساعت 3:30 توی خونه بودند، تکالیفشون انجام میدادند و با هم بازی میکردند. اما یک روز این چرخه بالاخره میشکنه و روال اتفاقات همونی نیست که هر روز اتفاق میفته. در روز 6 سپتامبر، یک چهارشنبه در سال 2006 ساعت 5 عصر شده و لیزی هنوز به خونه نرسیده. اون روز از اولش غیر عادی نبود. اول صبح بچه‌ها به مدرسه میرند، طی روز مدرسه رو مثل هر روز دیگه میگذرونن. فقط یک چیزی متفاوت بود که برادر کوچیکتر لیزی میخواست با دوستش به خونهشون بره و یک مدتی با اون وقت بگذرونه. برای همین اون روز دانی با لیزی با سرویس مدرسه به خونه بر نمیگرده و لیزی قرار بود که به تنهایی اون 400 متر راه رو تا خونه از ایستگاه اتوبوس طی بکنه. اما این مسافت کوتاه نه تنها خونه رو از ایستگاه اتوبوس جدا می کرد، بلکه زندگی لیزی رو هم به 2 بخش تقسیم می کرد. زندگی اون از قبل از پیاده شدن از اتوبوس و بعد از پیاده شدن از اتوبوس برای همیشه تغییر میکنه و دیگه هیچ وقت مثل سابق نمیشه. دومین بخش زندگی لیزی از زمانی شروع میشه که نگاه اون با نگاه مردی به نام وینسون گره میخوره. وینسون فیلیاو که زندگی بسیار سختی رو گذرونده. اون روز که با لیزی برخورد میکنه 52 سالشه و گذشته خیلی سختی داره. وینسون تک فرزند بود و از زمانی که یادش میاد و خیلی کوچیک بود پدرش مشکل مواد الکلی داشت. جان فیلیاو که به هیچ عنوان مسئول زندگی همسر و پسرش نبود، بالاخره انقدر الکل نوشید تا به همین دلیل از دنیا رفت. وقتی که جان از دنیا رفت، وینسون فقط 6 سالش بود. اما خیلی طولی نمیکشه که وینسون نوجوان فقط در 12 سالگی پا جای پای پدرش میگذاره. اون هر روز تا جایی که میتونست الکل مینوشید و دوستان مدرسه وینسون به یاد ندارند که اون رو در حالت هوشیار دیده باشند. به محض اینکه از مدرسه برمیگشت توی خونه به طور یواشکی انقدر الکل میخورد تا وقتی که مادرش از سر کار به خونه برمیگشت نمیتونست پسرش رو کنترل کنه. در بعضی از مستندها راجع به وینسون میگن عواقب الکل بسیار زیادی که توی نوجوانیش نوشیده باعث شده که دچار یک آسیب غیر قابل بازگشت مغزی بشه. این آسیب آخرین شکستی بود که وینسون میتونست توی زندگی بخوره. از 18 سالگی دیگه مدرسه نمیره، ولی حتی نمیتونسته یک کار خوب برای خودش پیدا کنه. تبدیل میشه به یک آدمی که به طور مستمر در مشاغل کوتاه مدت و دوره‌های بیکاری طولانی مدته. وینسون نمیتونست با آدمای اطرافش رابطه بگیره و این حالت وسواسی و بیمارگونش اون رو آدم سمی برای اطرافیاش میکرد. تنها روابطی که میتونست ایجاد کنه روابط زودگذری بودند که خیلی زود تموم میشدند و بعد از مدتی وقتی سن وینسون بالاتر میره شروع میکنه به مشکل پیدا کردن با قانون. وینسون فقط یک اصل توی زندگیش داشت و اون الکل و الکل و الکل بود. در طول زندگیش سعی میکرد که دلدزدی‌های کوچیک بکنه، سابقه دار بود و همین سابقه دار بودنش اجازه نمیداد که یک شغل دائمی پیدا کنه. در سال 2005 وینسون یک خلافی انجام میده که مثل همون خلاف‌های دم دستی همیشگیش نبود. اون کاری میکنه که زندگیش رو برای همیشه دستخوش تغییر میکنه.
وینسون در جلسات ترک الکل که یک سری آدم دور هم میشینن و راجع به گذشتهشون و حالشون و نکاتی که میخوان تغییر بدن توی زندگیشون صحبت میکنند، با یک خانومی آشنا میشه که اون هم مشکل الکل داشت. این خانم کلارا نام داره و از یک ازدواج ناموفق بیرون اومده. یک دختر کوچیک 12 ساله به نام مری هم از همسر سابقش براش مونده. خب کلارا اون زمان خیلی آسیب پذیر بود و بعد از طلاقش بیش از پیش الکل می نوشید و خیلی برای آینده مری نگران بود. پس زمانی که با وینسون آشنا میشه متوجه میشه که به هر حال وینسون یک جایی برای زندگی داره. یه خونه کوچیک از پدرش براش باقی مونده بود. پس تصمیم میگیره که وارد رابطه بشه با این مرد. حداقل یک سقفی برای مری کوچولو دست و پا میکرد. پس وینسون و کلارا وارد رابطه میشند و همینجور که رابطهشون روز به روز رشد میکرد و جلو میرفته، یک چیز دیگه، یک چیز شوم هم زیر سقف اون خونه در حال رشد کردن بوده. وینسون اکثر مواقع تو دوره بیکاری بوده و توی خونه میمونده و با حقوق دولتی زندگی میکرده. در اکثر زمانهایی که دوست دخترش کلارا سر کار بوده به دختر اون یعنی مری 12 ساله دست درازی میکرده. هرچقدر بیشتر وینسون به دست درازی های خودش ادامه میداده، مری بیش از بیش توی خودش فرو می رفته و دیگه اون دختر سابق نبوده. یک روز بعد از این که وینسون از مری سوء استفاده جنسی کرده بود، کلارا از سر کار به خونه برمیگرده و متوجه استیصال دخترش میشه. با مری صحبت میکنه و بالاخره مری بعد از چندین ماه شکنجه دهن باز میکنه و تمام قضیه رو برای مادرش تعریف میکنه. مری به مادرش میگه که دوست پسر مادرش هر روز وقتی که اون سر کاره بهش دست درازی میکنه. کلارا کاملا شوکه شده اما میخواد تصمیم درست رو بگیره. تمام تصمیمات کلارا در طول زندگیش بر پایه دخترشه. همیشه سعی کرده کاری رو بکنه که برای دخترش بهتره. پس این بار هم با پلیس تماس میگیره، فقط به خاطر مری. با پلیس تماس میگیره و رفتارهای وینسون رو گزارش میده. وینسون که متوجه اتفاقاتی میشه که اطرافش میفته، از خونه بیرون میزنه، فقط یک کوله پشتی با خودش میبره و از اون روز به بعد نیست و نابود میشه. وینسون میدونسته چی کار کرده و داشته از دست پلیس فرار میکرده و مطمئن بوده که از اون روز زندگیش نابود شده. اما از نظر خودش آدم باهوشی هم بوده. در تمام اون سالها بعد از الکل یک تفریح دیگه هم داشته. تفریحی که اکثر مواقع باعث خنده و شوخی و تفریح کردن اطرافیانش میشد. اما اون روز دید که این تفریحش یا این قابلیتش به کارش اومده و داره بهش برای گریز از پلیس کمک میکنه. وینسون با استفاده از هوشی که داشت در پنهان کردن و استتار کردن خودش خیلی موفق بود. بله، علاقه وینسون بعد از بطری الکل حفاری بود، کندن زمین و درست کردن سوراخ و چاله‌های پرعمق. وینسون در ذهن خودش این تئوری رو داشت که به زودی آخرالزمان فرا میرسه و همه باید یک پناهگاهی برای خودشون آماده و دست و پا کنند. این تئوری آخرالزمان نزدیکه بین بعضی از امریکایی‌ها شایعه. توی فیلم‌ها و سریالایی مثل Last of Us یا Walking Dead می‌بینیم که خیلی‌ها هستند که توی زمین پناهگاه درست کردن، زمین کندند و توی این پناهگاه‌ها رو پر از غذا، کنسرو، آب و مواد اولیه زندگی کردند و بعد از اون نشستند و منتظر آخر زمان هستند. همونطور که گفتم وینسون به کندن زمین علاقه داشت. پس اکثر این پناهگاه‌های آخر زمانی که درست کرده بود زیرزمینی بودند. پس وقت فراغت خودش رو فقط میکند. اون جنگل‌های اطراف منزلش رو که اون هم در کارولینای جنوبی زندگی میکرد به خوبی میشناخت و این گودال‌ها و حفره‌های عمیق رو در نقاطی میکند که فقط خودش میدونست کجا هستند و توی تمام این گودال‌ها و چاله‌های عمیقی که کنده بود رو پر از مواد اولیه زندگی، جعبه کمک‌های اولیه، نوشیدنی و غذاهای کنسروی می‌کرد و روی این چاله‌ها رو به خوبی با برگ و شاخه و درخت و خاک استتار می‌کرد. اینطوری بود که بعد از روزی که کلارا اون رو گزارش داد، وینسون
آب شد و توی زمین رفت. یعنی کاملا از رادار پلیس خارج شد. هیچ کس نمیدونسته که وینسون کجاست، حتی دوست دخترش. کم کم این وضعیت از حالت قرمز به حالت عادی در میاد و دیگه هیچ کس دنبال وینسون نمیگشت. ناپدیدی وینسون تبدیل شده بود به یک خاطره دور برای همه. اما وینسون در زمانی که توی یکی از پناهگاه‌های زیرزمینیش از چشم تمام دنیا پنهان شده، سخت در فکر انتقامه. اون با خودش فکر و خیالای عجیبی میکنه. فکر میکنه که کسی که بهش خیانت کرده دختر 12 ساله کلاراست، یعنی مری، که رفته به مادرش همه چیز رو تعریف کرده، یه کاری کرده که پلیس ها اینطور دنبالش باشن و اون رو محکوم کرده که تا آخر عمرش زیر زمین زندگی کنه. اون همینطوری که روزها و روزها به ناعدالتی که در حق شده فکر میکنه، احساس تنهاییش هم بزرگتر میشه و روز به روز این تنهایی روش بیشتر فشار میاره. روزها و روزها و تبدیل به ماهها میشند و اون فقط به انتقام فکر میکنه. میخواسته از کلانتر شهرستانشون انتقام بگیره و با خودش توی ذهنش فکر میکرده چطور میتونه بیشترین تعداد پلیس ممکن رو حذف و نابود کنه، همشون رو از بین ببره و بعد دوباره برگرد و پنهان بشه. ایده اولیه اون این بود که یکی از پناهگاه‌های زیرزمینی خودش رو که در جنگل‌های همون شهرستان خودشون لوگوف بود رو پر از مواد منفجره بکنه و پلیس‌ها رو به یک بهانه‌ای داخل این تونل‌ها که کنده بود بکشونه و بعد همشون رو با هم توی اون سوراخ منفجر کنه. و بدون شوخی وینسون فیلم‌های اکشن رو خیلی دوست داشت. منم فکر می‌کنم که برای همین بود که از این نقشه‌ها می‌کشید. موهامو برمیگردیم به همون 6 سپتامبر سال 2006 که زندگی لیزی با وینسون گره میخوره. اون روز لیزی تنها بچه‌ای نیست که از اتوبوس مدرسه پیاده میشه. توی همون ایستگاه 2 پسر دیگه همراه لیزی پیاده میشن تا به خونه برند. اما بعد از چند دقیقه برادر یکی از این پسرها با ماشین رد میشه و بهشون میگه که با ماشین به خونه میبرتشون. اونا حتی به لیزی تعارف میکنن که اون رو هم میتونن به خونه برسونن. اما لیزی که دختر حرف گوش کنی بوده و به حرف مادرش گوش داده بوده که نباید با غریبه ها هیچ جا بره، به اونها مؤدبانه جواب رد میده و میگه که خودش این 400 متر رو تا خونه طی میکنه. همونطور که توی افکار خودش در حال قدم زدن به سمت خونه بوده، صدای خشخش برگ ها رو میشنوه و متوجه میشه که یک دست استخونی روی شونش قرار گرفته. به سرعت میچرخه و یک مرد استخونی لاغر قد بلند با یک عینک طبی گرد رو جلوی خودش میبینه. مرد یک شلوار نظامی گشاد و یک تیشرت آستین کوتاه سبز تیره با علامت پلیس پوشیده و وقتی که شروع میکنه به صحبت کردن لحن آمرانه یک افسر پلیس رو داره. مثل کلانتر شهرستان صحبت میکنه، همون یک باری که لیزی مدل حرف زدنش رو شنیده بود. به لیزی میگه که اون افسر نیروهای کرشو کانتی هست و یک نشان پلیس از جیبش در میاره و به اون نشون میده. میگه که خانواده شاف یک مشکل جدی دارند و افسرهای پلیس یعنی همکارانش به ملک شخصی اونها رفتند و در زمینهای اطرافشون ماریجوانای کشت شده پیدا کردند و برادر لیزی یعنی دانی تو دردسر افتاده و دستگیرش کردند. پس لیزی هم باید همراه اون به مرکز پلیس بره تا با اون هم یک سری مصاحبه بشه. لیزی که در مورد برادرش از این غریبه میشنوه واقعا استرس میگیره. ذهن 14 ساله لیزی با افکار زیادی احاطه شده. فقط و فقط به برادر کوچیکترش فکر میکنه و دوست داره که بهش کمک کنه. لحن اون شخص به شدت آمرانه است و طوریه که انگار مجبورش میکنه که باهاش مخالفتی نکنه. پس لیزی به اون مرد میگه که باهاش به کلانتری میره. وینسون به دست لیزی یک دستبند میبنده و اون رو دنبال خودش میکشه و لیزی پا به پای مرد داخل جنگل میشه. همون جور که جلوتر میرند پوشش جنگلی اطرافشون هم ضخیم و ضخیم‌تر میشه. کم کم نور اطرافشون به سایه تبدیل میشه. لیزی اطرافش رو نگاه میکنه و از سرعت تغییرات اطرافش در حیرته. کم کم همه چیز در اطراف لیزی سقوط میکنه. احتمالاً فردی که کنارشه
کسی نیست که قبلا بهش گفته. اون کم کم متوجه میشه که در خطر قرار داره، پس سعی میکنه به افسر کلانتر غیر واقعی لگد بزنه و فرار کنه. موفق هم میشه، ولی یکم جلوتر مرد به لیزی میرسه، دور گردنش یک طناب میندازه که به این طناب یه چیز مکعبی کوچولو مثل تایمر وصل بود. مرد به لیزی میگه که این یک بمبه و تو نمیتونی با این بمب توی گردنت فرار کنی، چون اگر از من دور بشی این بمب رو منفجر میکنم. لیزی باورش نمیشه که داره با یک مرد اینطوری قوی تر از خودش توی اون جنگل جلوتر میره و یک بمب به گردنشه و دستاش هم با دستبند بسته است. پس به خودش میگه که باید افکارش رو جمع و جور کنه و یک کاری برای نجات خودش بکنه، اما یک کار هوشمندانه. پس همینطور که قدم میزنند وانمود میکنه که پاش به یه درخت گیر کرده و یک لنگ کفش رو از خودش به جا میگذاره، چون مطمئنه که خانواده‌اش مخصوصاً مادرش این لنگ کفش رو پیدا میکنن. بعد از 1 ساعت قدم زدن لیزی متوجه میشه که اونها به جای خاصی نمیرن، انگار که فقط در یک دایره بزرگ داشتند میچرخیدند دور جنگل، فقط برای اینکه لیزی گیج بشه و نفهمه که دارند از کجا میرن. لیزی به مرد میگه که ما کجا هستیم؟ پس کی میرسیم؟ برادرم کجاست؟ اما مرد زانو میزنه و همون جور که چشم تو چشم با لیزی نگاه میکنه بهش میگه لیزی تو دختر باهوشی هستی، باید تا الان فهمیده باشی که همه اینها یک نقشه بود برای فریب دادن تو. اینجوری بود که دل لیزی فرو میریزه. همون جور که داشتن با هم قدم میزدن توی جنگل، مرد از لیزی میپرسه که آیا باکر است یا نه و اینجوری میشه که لیزی فکر میکرده که اون روز آخرین روز زندگیشه. بالاخره به یک نقطه ای از جنگل میرسند که مرد شروع میکنه با پاش یک چیزی رو زمین کنار زدن. بعد خم میشه و یک تکه از زمین رو بلند میکنه و اینجاست که لیزی متوجه میشه که این یک دریچه است به یک پناهگاه زیرزمینی که خیلی خوب استتار شده، یعنی تا قبل از اون این دریچه رو ندیده بود. مرد دریچه رو باز میکنه و لیزی رو مجبور میکنه که جلو از یک نردبون چوبی داخل پناهگاه بشه. لیزی در تاریکی مطلق فرو میره و متوجه میشه که اون نردبون رو خود وینسون از چوب و شاخه درخت و طناب درست کرده، یعنی یک نردبون دستساز بوده. وینسون لیزی رو در یکی از پناهگاه‌های زیرزمینیش میکشه، پناهگاهی به اندازه 5 متر در 5 متر. وقتی وینسون با یک مشعل همه جا را روشن میکنه، لیزی اولین چیزی که میبینه دیوارهای کثیف و تاریک و خاک بود. خب مسلماً پر از خاک بوده چون زیر زمین بودند. لیزی میبینه که همه جا پر از توده های آشغاله و انگار که اون پناهگاه زیرزمینی خونه وینسون بوده. در سمت راستش یک دیواری رو میبینه که در برابرش پر از ذخیره غذایی و کنسرو و انقدر زیاد این ذخیره که تمام دیوار رو پوشونده. در طرف دیگهش یک تشک بزرگ و کثیفه که زیر اون یک سازه دستساز عجیب و غریب مثل سازه هایی که خود وینسون میسازه با چوب و شاخه و طنابه که یک تخت درست کرده. روی تشک اون تخت یک جفت دستبند دیگه افتاده. در اون طرف تشک یک میز کوچولو با 2 صندلی که روی میز یک بطری ویسکی قرار داره. کنار بطری ویسکی چند تا مجله پورن. در گوشه سمت چپ پناهگاه دستشویی صحرایی قرار داره. دستشویی که نمیشه گفت، یک سوراخ بسیار بسیار عمیق توی زمینه که ازش بوی وحشتناکی میاد. کمی اونورتر یک گاز پیکنیکی کوچولو مخصوص پخت و پز و حتی یک تلویزیون کوچیک باتری که میشه جابجاش کرد هم توی پناهگاهه. روی زمین لیزی یک جعبه بزرگ رو میبینه که داخلش چیزی با سیم‌های متعدد مثل یک بمب دستساز قرار داره و این 4 دیواری ترسناک، تاریک، کثیف با بوی مشمئز کننده برای روزهای آتی تبدیل به خونه لیزی میشه. ترس و وحشت ترکیب هم شدند و آدرنالین لیزی خیلی بالاست و برای 2 ساعت فقط گریه میکنه.
بعد از اینکه وینسون دریچه رو میبنده، از لیزی میخواد که برهنه بشه و اون رو به تخت با زنجیر میبنده. یک زنجیره مستمر از تجاوز جنسی برای لیزی شروع میشه. بعد از اولین باری که به لیزی تجاوز میکنه، دیگه هرگز بهش اجازه نمیده که لباسهاشو بپوشه. لیزی تمام مدت برهنه بوده و بعد از اون یک زنجیر که شبیه به قلاده سگ بوده به گردن لیزی میبنده که ادامه اون زنجیر به سقف پناهگاه متصل بوده و هیچ وقت این زنجیر رو باز نمی‌کرده. یعنی شما تصور کنید که حتی شبها لیزی مجبور بوده که با همین زنجیر به گردنش بخوابه. از اون روز به بعد وینسون روزی بین 2 تا 5 بار به لیزی تجاوز می‌کرده. ذهن لیزی بعد از این همه ترس و وحشت فلج شده. زندگی اون در 1 ساعت از این رو به اون رو شده، اما سعی میکنه که ذهنش رو هوشیار نگه داره و یک نقشه فرار دست و پا کنه، چون تنها چیزیه که از فروپاشی کامل اون جلوگیری میکنه. در خونه لیزی وقتی که مادرش ملانی به خونه برمیگرده و لیزی رو پیدا نمیکنه، خیلی نگران میشه. لیزی تجربه فرار از خونه نداشته و سن اون زیر سن قانونی بوده و از اون بدتر روز بعدش تولد عموزاده لیزی بوده و خیلی هیجان داشته که توی جشن شرکت کنه و قرار بوده بعد از ظهر همون روز با مادرش برای خریدن کادوی تولد برند. پس امکان نداشته که لیزی به خونه برنگرده یا جایی بره و بمونه و فردا توی جشن حاضر نشه. پس مادرش نگران میشه و شروع میکنه به تمام دوستان و اطرافیان لیزی تماس گرفتن تا ببینه دخترش رو دیدند یا نه. اما همه به ملانی میگند لیزی اتوبوس مدرسه رو گرفته و به خونه برگشته. پس 2 ساعت بعد از ناپدیدی لیزی، خانواده اون با پلیس تماس میگیرند و گزارش ناپدیدی میدن. ساعت 8 همون شب عموزاده های لیزی همراه با خانواده‌اش توی جنگل اطراف خونه رو دنبال لیزی میگردند. در ابتدا وقتی گزارش ناپدیدی رو به پلیس دادند، پلیس فکر میکرد که این یک دوری داوطلبانه از منزل لیزی خودش فرار کرده، ولی با اصرار شدید خانواده مخصوصاً ملانی، پلیس متقاعد میشه که لیزی فرار نکرده، زیر سن قانونی هم هست، 14 سالشه و پلیس باید دنبالش بگرده. پس فردای اون روز یک تیم تحقیقاتی جستجوی بزرگ برای پیدا کردن لیزی تشکیل میشه که در اون افراد زیادی هم داوطلب مردمی بودند. بازرس پرونده لیزی اول از همه مثل تمام پرونده های جنایی به پارتنر اون یا دوست پسرش نیت مشکوک میشه. با نیت مصاحبه میکنند و ازش میپرسند که در روز و ساعت ناپدیدی لیزی کجا بوده. نیت براشون دلیل محکمه پسندی میاره که با والدینش و چند تا از دوستاش توی خونه خودشون بودند و بعد از بررسی صحت ادعای نیت، پلیس اون رو از روند تحقیقات کنار میگذاره. پس پلیس بعد از کنار گذاشتن دوست پسر لیزی روی دوستای دیگش، مخصوصا اونهایی که باهاش یک سرویس مدرسه رو میگرفتند زوم میکنه، مخصوصا اون 2 تا پسری که همراه لیزی از اتوبوس پیاده شده بودند. در این بین کلانتر شهر همراه با 30 نفر از مردم داوطلب جنگل‌های اطراف شارم هیل رو میگشتند تا لیزی رو پیدا بکنند. حتی یک هلیکوپتر گرفته بودند تا بر فراز جنگل پرواز بکنه، اثری از آثار لیزی پیدا کنه. اونها سگ‌های زنده‌یابشون رو هم برای پیدا کردن لیزی آورده بودند. در تمام رسانه‌ها و گزارش‌ها درخواست کرده بودند که اگر کسی این نوجوان گم شده رو دیده، زنگ بزنه یا اطلاع بده. در روز اول جستجو تنها چیزی که گروه تجسس پیدا می‌کنند لنگ کفشی بوده که لیزی برای اونها به جا گذاشته بوده و بعد از تاریک شدن هوا اون شب تصمیم میگیرند که تحقیقات رو متوقف کنند و روز بعد با نور خورشید دنبال لیزی بگردند. اما تصور کنید که در تمام این مدت لیزی زیر زمین بوده، 2-3 متر زیر زمین بوده و صدای این جستجو کنندگانش رو میشنیده که داشتند بالای سرش قدم میزدند، داد میزدند اسمش رو و حتی صدای پره های هلیکوپتر رو میشنیده که دنبالشه.
اما لیزی حتی نمیتونسته یک فریاد بکشه تا بهشون بگه که کجاست، برای اینکه تمام مدت وینسون کنار لیزی بوده و طوری بهش نگاه میکرده، توی چشمای وینسون میخونده که اگر حرکت اشتباهی انجام بده آخرین حرکتش خواهد بود. بعضی اوقات وینسون دهن لیزی رو با دست محکم میگرفته و بعضی اوقات هم اون رو با اسلحه روی سرش تهدید میکرده که صدایی ازش در نیاد. خب این خیلی غم انگیزه که اون همه تیم جستجو، هلیکوپتر، سگ، داوطلب همه در جستجوی لیزی هستند و اون فقط چند متر دورتر از اونها زیر زمینه و لیزی مطمئن بود که هرچی روزها بگذرند سرنوشت اون شوم و بدتر میشه. در روز سوم بعد از تجاوز پیاپی وینسون، لیزی کاملا روحیه خودش رو از دست داده. از اون بدتر صدای وزوز پره های هلیکوپتر هم دور و دورتر می شد و صدای گام های داوطلبان رو دیگه نمیشنید. تیم جستجو از اون قسمت جنگل به قسمت دیگه جنگل رفته بودند و این تمام چیزی بود که روحیه لیزی رو داغون می کرد. تعداد زیادی آگهی و پوستر در شهر پخش شده بود و مردم تماس‌های زیادی با پلیس می گرفتند و همه معتقد بودند که لیزی رو دیدند. یک سری می گفتند که لیزی رو همراه با یک مرد راننده کامیون پشت کامیون دیدند که شباهت زیادی داشته و داشتند به سمت تگزاس می رفتند. پلیس همه ادعاها رو چک میکنه ولی هیچ کدوم اون لیزی نبودند که دنبالش می گشتند. از نظر پلیس لیزی در هیچ کجا ناپدید شده بود. پلیس هیچ مظنونی نداره که بهش شک کنه. وسیله نقلیه عجیبی، هیچ آثاری، هیچ شواهدی، هیچ سرنخی، هیچ ایده‌ای نیست که بدونه لیزی کجا میتونه باشه و با گذشتن هرچه بیشتر زمان بازرسان و کاراگاهان پرونده لیزی مطمئن و مطمئن‌تر می‌شدند که لیزی مرده. حتی گروهی از اونها معتقد بودند که فرضیه اولیشون راجع به فرار داوطلبانه لیزی درست بوده. لیزی از خونه فرار کرده، پایان بدی داشته، توی دره‌ای، چاله‌ای جایی افتاده یا حتی راه خونه رو گم کرده و پایان بدی داشته. آخه تو ذهن هیچ کس نمی گنجید که یک مرد غریبه که لیزی رو نمیشناخت از هیچ کجا و بدون مقدمه لیزی رو بدزده و اون رو به زیر زمین ببره، به 2-3 متری زیر زمین ببره، نزدیک جایی که لیزی زندگی میکنه. از اون طرف در زیر زمین، در اون پناهگاه جهنمی میشه گفت، زمان و ساعت برای لیزی آهسته و کند میگذشت. 7 روز گذشته بود و چشمان لیزی به اون تاریکی زیر زمین عادت کرده بود. ولی واقعیت جدیدی که برخلاف چشمهاش به تاریکی به اون عادت نمی کرد، این روال روزانه خشونت و تجاوز و زندگی توی یک پناهگاه کثیف و پر از چرک بود. فیلم هایی که از تلویزیون باتری پخش می شد و وینسون مجبورش می کرد که همراه اون مثل یک زوج دوست داشتنی همه رو با هم تماشا کنند. مواد غذایی کنسروی، پچ حرف زدن با صدای پایین با مردی که اون رو دزدیده بود و صداهای گروه تجسس که روز به روز دور و دورتر می شد. لیزی داشت به جنون می رسید. لیزی چند بار سعی کرد از مرد بپرسه که چرا اون رو انتخاب کرده، از بین این همه دختر چرا اون، و مرد گفت که در همسایگی اون زندگی می کرده، زیر زمین. خیلی وقت بود که لیزی رو تحت نظر داشته، ساعتهای زندگیش رو می دونسته که خونهشون کجاست و خلاصه این که لیزی راحت ترین هدفی بود که مرد می تونست اون رو به دست بیاره. لیزی تصمیم می گیره که برای یک بار هم که شده یک نقشه بکشه تا بتونه خودش رو از اون شرایط خلاص کنه. از حس درونیش استفاده میکنه و تصمیم میگیره که اعتماد وینسون رو جلب کنه. تنها سلاح لیزی نبوغش بود. پس میگذاشت که از اون به بعد روز به روز و ساعتها وینسون جدای از این قضیه که چرا لیزی رو دزدیده و چقدر داره بهش ظلم میکنه براش صحبت کنه، راجع به گذشتش بگه، راجع به شکستهاش، راجع به سیستمی که خارج از اون پناهگاه بین مردم عادی وجود داره که وینسون بهش اعتقادی نداره، راجع به اعتقاداتش، تئوری‌های توطئه ضد پلیسیش، حتی راجع به دختر خوندش مری هم صحبت میکنه که فکر میکرده به اون خیانت کرده. لیزی ساعتها بدون تایید و تکذیب فقط به اون گوش میداد و فقط سر تکون میداد و سعی میکرد که نشونه هایی از همدلی به وینسون نشون بده.
کم کم سعی کرد وانمود کنه از خشونت و تجاوزی که داره بهش اعمال میشه لذت میبره، که رضایت داره و حتی کار به اینجا میکشه که لیزی مجبور میشه وانمود کنه که عاشق وینسون شده. لیزی فکر میکرده که یک فرد شکسته و سست‌ونسر رو در برابر خودش داره که این توهم رو داره که آدم باهوشیه، اما اون فقط ورژن تحریف شده ای از خودش، توانایی ها و قابلیت هاشه. این استراتژی لیزی کم کم داشته جواب میداده. وینسون با سازوکار عجیب ذهنی خودش متقاعد میشه که یک دختر 14 ساله میتونه عاشق یک مردی مثل اون بشه، یک مرد 52 ساله، و فکر میکرده که اتفاقا خیلی امر عادیه که یک دختر 14 ساله عاشقش شده. پس کم کم اعتماد لیزی رو جواب میده و با لیزی رفتار بهتری داشته. خشونتش رو از تجاوزهاش کم میکنه. کم کم اجازه میده که لیزی بدون زنجیر دور گردنش توی پناهگاه بچرخه. بعضی اوقات بهش اجازه میداده که بعد از هر بار تجاوز لباسهاشو به تن کنه و دیگه برهنه نباشه. بعضی اوقات بهش اجازه میداده که خودش رو بشوره با آب و بهش کمک میکرده که خودش رو بشوره. این تمام نشونه‌های پیشرفت بوده برای لیزی. لیزی دیگه قوت قلب گرفته بوده که آدمی که در برابرش داره رو میتونه دستکاری ذهنی بکنه. وقتی شبها روی اون تشک کثیف با هم میخوابیدند، دیگه وینسون لیزی رو نمیبسته. پس یک شب که وینسون خواب بود، لیزی از جاش بلند میشه. دیگه بعد از اون همه روز جای اون پناهگاه کوچیک رو به خوبی میشناخته و میدونسته که وینسون اسلحه‌اش رو کجا میگذاره. پس اسلحه رو بر میداره، به آرومی از غلاف میکشه و به سمت صورت مرد نشونه میگیره و شلیک میکنه. یعنی لیزی 14 ساله به چنان مرز جنونی رسیده بود که تصمیم گرفته بود که اون مرد رو بکشه، اما متوجه میشه که اون سلاح خالیه، اسلحه خالی بوده و خوشبختانه با صدای کلیک اسلحه وینسون بیدار نمیشه. فکر نمیکنه که عشقش داره بهش خیانت میکنه، چون خشم اون غیر قابل تصور بود. لیزی بلافاصله خودش رو در کنار وینسون به خواب میزنه و اسلحه هم سر جاش میگذاره. اما روزهای بعد لیزی تسلیم نمیشه، همچنان نقشه های جدید میکشیده. برای لیزی خیلی سخت بود که وانمود کنه که به این مرد 52 ساله علاقه داره و از تجاوزهای اون لذت میبره. شما تصور کنید که در اون 10 روز که لیزی اسیر وینسون بود چه عذابی رو تحمل کرده و به طور مداوم هم به این فکر بوده که آیا این مرد میخواد بکشتش یا میخواد زنده نگهش داره، آیا یک روز دیگر رو میبینه یا نه. تمام این فشار روحی لیزی رو داشته له میکرده. حتی نمیتونسته بفهمه تا کی توی اون پناهگاه باید زندگی کنه. آیا تا آخر عمرش توی اون تاریکی باید میمونده؟ ما پرونده هایی کم ندیدیم که برای سالیان سال افرادی رو توی پناهگاه ها، سرداب ها یا زیرزمین ها اسیر کردند. شاید لیزی هم میتونسته یکی از این موارد باشه. در ساعت های مرده و طولانی و کسالتبار گهگداری وینسون به لیزی اجازه میداده تا با تلفن همراهش بازی کنه، همین بازی سنیک، مار بازی. چون وینسون با تلفنش به دوست دخترش گهگداری مسیج میداده، یعنی بعد از تمام اون اتفاقاتی که افتاده که از دست پلیس فرار کرده، همچنان با دوست دخترش کلارا در ارتباط بوده. لیزی میفهمه که اون تلفن تنها راه چارشه. برای همین یک شب ساعت 3 صبح از خواب بیدار میشه و تلفن وینسون رو یواشکی بر میداره. اون شب وینسون کلی الکل خورده بوده، کاملا مست بوده و از هیچ صدایی بیدار نمی شده. خروپفش کل پناهگاه رو پر کرده بوده. لیزی شروع میکنه به نوشتن یک پیام کمک. تنها شماره‌ای که توی ذهنش داشته شماره تلفن همراه مادرش بوده، اما چندین بار گزینه سند رو میزنه، سعی میکنه مسیج رو به مادرش بفرسته، اما مسلماً هیچ آنتنی توی اون پناهگاه زیرزمینی وجود نداشته. 2-3 متر زیر زمین در ناکجا آباد جنگلی معلومه که آنتن نداشته. پس لیزی سعی میکنه که یک ریسک بکنه. به سمت شکاف دریچه سقف میره، روی میز میره
میره خیلی آروم و ساکت دستش رو به سمت دریچه میگیره و فکر میکنه که اونجا ممکنه آنتن داشته باشه، اما به نظرش نمیرسیده که مسیج ها دارن به مادرش میرسن، چون همه رو فیلد میزده روی گوشی. یکم بعد لیزی ناامید میشه، گوشی رو از شکاف دریچه فاصله میده، میذاره سر جاش و میره میخوابه. اما چیزی که لیزی نمیدونسته این بوده که از بین اون همه مسیجی که برای مادرش فرستاده بوده 1 ثانیه آنتن برگشته بوده نزدیک شکاف و یکی از اون مسیج ها به مادرش رسیده بوده. مادر لیزی مارلین بعد از دیدن مسیج لیزی نمیتونسته باور کنه که یک مسیج از دخترش اومده و اون زنده است. بعد از این همه جستجوی بی نتیجه بالاخره توی این مسیج میبینه که دخترش لیزی براش نوشته که اون زنده است و در یک پناهگاه زیرزمینی در 2 متری زیر زمین در ناکجا آباد، اما در جنگل پشت خونه اسیر شده. شما تصور کنید که لیزی چقدر دختر باهوشی بوده که روز اول زمانی که تصور میکرده یک بمب دور گردنشه، با وینسون همینجور که قدم میزده مسافت حدودی اون پناهگاه رو تخمین زده و برای مادرش نوشته بود به اندازه 2 ساعت پیاده روی از خونه داخل یک پناهگاهه. یعنی حدودش هم به مادرش و تیم جستجو گفته بود. ولی مهمترین سرنخی که لیزی به تیم جستجو میده شماره‌ای بوده که باهاش به مادرش تماس گرفته بوده. پلیس ها متوجه میشن که اون سیم کارت متعلق به وینسون فیلیاو شخصی بوده که از 1 سال تحت تعقیب بوده. ساعت 6 صبح نیروهای ویژه پلیس به منزل وینسون میرن، آدرسش رو پیدا میکنند. مسلماً وینسون اونجا نبوده و فقط دوست دخترش کلارا توی خونه بوده. این خیلی به نوبه خودش عجیبه. کلارا هنوز با وینسون زندگی میکرده، با اینکه به دختر 12 سالش مری تجاوز کرده بوده. پلیس وقتی اونجا میرسه با کلارا صحبت میکنه، اما از حرفاش هیچ نتیجه‌ای نمیگیره. کلارا با پلیس همکاری نمیکرده، اما اجازه میده که اطراف خونه رو بگردند. توی این جستجوها بوده که پلیس بالاخره متوجه میشه که چرا هیچ وقت وینسون رو پیدا نکردند. یعنی 1 سال آزگار بوده که اینقدر راحت از دستشون فرار کرده بوده. به طور کامل ملک رو جستجو میکنند و در یکی از اتاقها متوجه میشن که کف زمین یک شکاف عمیق وجود داره. متوجه میشن که این سوراخ نسبتاً کم عمق رو وینسون کنده تا هر بار که پلیس برای جستجو کردنش میاد خودش رو داخل این سوراخ بندازه و یکی از مبلمان رو روی سر این سوراخ بگذاره. پس پلیس اطراف خونه و جنگل پشت خونه وینسون رو هم میگردند و بارها و بارها چاله هایی پیدا میکنند که وینسون داخل چاله ها رو با مواد اولیه زندگی پر کرده بود و درشون رو با برگ و شاخ و درخت پوشونده بود. متوجه میشند که این واقعا شگرد وینسونه، اما مسلماً داخل هیچ کدوم از این پناهگاه ها خود وینسون رو پیدا نمیکنن. زنگ خطر پلیس به صدا در اومده بود. میدونستند که نمیتونن وقت زیادی هدر بدن برای پیدا کردن الیزابت. باید یک نقشه میکشیدند، چون در اون جنگل بی انتها پلیس نمیدونست که چندین پناهگاه و چاله وینسون میتونسته حفر کرده باشه و چقدر زمان دارند که همه اینها رو کشف کنند. پس یک نقشه خطرناک میکشند. اونها تصمیم میگیرند خبر پیامی که از لیزی به مادرش رسیده رو رسانه‌ای کنند. خیلی کار خطرناکی بوده، ولی میخواستند که به عموم مردم بگند این قضیه رو. شاید اینطوری وینسون یک حرکت اشتباه بکنه، استرس بگیره بدونه که دستش رو شده و شاید توی فشار خودش رو لو بده، چون در غیر این صورت با کمترین مصرف انرژی وینسون میتونسته برای سالها زیر زمین پنهان بمونه. اما خب پلیس ها از واکنش وینسون هم میترسیدن. SMS این دختر رو به مادرش علنی کنن و معلوم نبوده که وینسون چه واکنشی با دختر نشون میده و چه بلایی سرش میاره. تنها کاری که پلیس میتونست انجام بده همین بوده و امیدوار بوده که جواب وارونه نگیره. در 16 سپتامبر سال 2006 واکنش وینسون از چیزی که کارآگاهان تصور می‌کردند هم وحشتناک‌تره. وینسون بعد از این که خبر رو در تلویزیون باتری کوچولوش میبینه، سرش رو خیلی آروم به سمت لیزی میچرخونه و خیره خیره نگاش میکنه توی سکوت. عین فیلم های ترسناک
قلب لیزی واقعا از حرکت ایستاده بود. بعد وینسون شروع میکنه به فریاد زدن و میگه آیا حقیقت داره؟ تو این کارو کردی؟ و لیزی که در تمام این مدت وینسون رو خیلی خوب شناخته سعی میکنه که اون رو به آرامش دعوت کنه و مسلماً انکار میکنه. بهش میگه که من به تلفن دست نزدم و پلیس ها دارن یه دستی میزنن و حتی بهش میگه میتونی توی مسیج ها تو چک کنی اگر من پیامی فرستاده باشم. خب مسلماً پیام ها رو پاک کرده. به وینستون میگه که من هیچ وقت این کارو باهات نمی‌کنم چون من عاشقتم. کم کم سعی میکنه که وینستون رو آروم کنه و دوباره اعتمادش رو به دست بیاره. وینستون بعد از اون ضربه قوی اولیه کم کم کوتاه میاد و بدبینیش رو به لیزی کم میکنه. اما داخل اون پناهگاه تاریک و پرفشار خبر کار خودش رو کرده. وینستون استرس گرفته، دیگه حس نمیکنه که اون شکارچی باهوشه. خودش رو احساس میکنه که یک موش در تله افتاده است. همش این ور اون ور میره، قدم میزنه، با خودش حرف میزنه. توی 5 متری اون پناهگاه صدای پره های هلیکوپتر متراکمتر میشند. دوباره مردم به اون منطقه میان تا دنبال لیزی بگردند و روز به روز وحشت وینسون بیشتر میشه. علنا ترسیده بوده که دیگه نمیتونه با پلیس بازی کنه، اونقدر تو استتار کردن خوب نباشه و به طور مداوم از لیزی میپرسیده که باید چی کار کنم؟ به نظر تو من باید چی کار کنم؟ لیزی سعی میکنه که خودش رو در نقش یک عاشق دلخسته جا بزنه و به وینسون میگه که به نظر من باید فرار کنی، من نمیخوام که تو دستگیر بشی. بهش میگه که این رابطه عاشقانه تازه شروع شده رو نمیخواد از دست بده و سعی میکنه که این ترس رو توی دلش بندازه که اگر توی پناهگاه بمونه دیر یا زود پلیس پیداش میکنه. میگه تا وقت داری فرار کن تا زمانی که مهلت مناسبی داریم دوباره با هم دیگه باشیم. بعدن میام پیشت هر جا که باشی و با هم دیگه فرار میکنیم. و به طور عجیب این بار کلمات لیزی وینسون رو قانع میکنه. پس در شب روز 10 وینسون در پناهگاه رو باز میکنه و برای اولین بار توی فضای آزاد میرن. برای آخرین بار لیزی رو بغل میکنه، کولش رو پشتش میندازه، بوسه آخر رو به لیزی میده. وای چقدر کریپی. و بهش میگه که من میرم اما بعداً دنبالت میام و توی تاریکی فرار میکنه. لیزی توی تاریکی تنها مونده. بعد از 10 روز بالاخره تنهاست اما هیچ جایی نمیره چون نمیخواسته یک بار دیگه توی جنگل به وینسون بر بخوره یا توی تاریکی راهش رو گم بکنه. پس توی پناهگاه برمیگرده و برای اولین بار خودش رو تنها توی پناهگاه حس میکنه. روی تخت میخوابه و برای فرارسیدن صبح صبر میکنه که این خیلی عجیبه واقعا. یک شخصی که اینطوری اسیر بوده این همه مدت فرار نمیکنه همون لحظه. بعد از اولین نور سحرگاهی در پناهگاه رو باز میکنه و بیرون میره. بعد از 10 روز اولا نمیدونسته که باید کجا بره، اون قسمت جنگل رو نمیشناخته و اینکه میترسیده یک قدم هم برداره چون وینسون بهش گفته بوده که تمام اون محوطه دور پناهگاه رو مین گذاشته، بمب گذاشته و با هر قدم اگر بخواد فرار بکنه منفجر میشه. پس اصلا نمیخواسته از جاش تکون بخوره. پس شروع میکنه از جایی که هست فریاد زدن. میخواسته صداشو به کسی برسونه، به یکی از داوطلبان، به کاراگاهان. آقای دیو تاملی که کاراگاه پرونده لیزی بوده اون روز در جنگل دنبال لیزی میگشته همراه با همراهانش. یک هم متوجه صدای یک دختر میشه. فکر میکرده که این یک تخیله، این نویزیه که داره اشتباه میشنوه. پس به همه همراهاش میگه که ساکت باشند و بهتر گوش میده. اما واقعا صدای یک دختر بچه بوده. پس به سمت صدا میدوه و متوجه میشه که واقعا کسی که داره فریاد میزنه لیزیه. دیو انقدر خوشحال بوده که میپره لیزی رو بغل میکنه و میخواسته که برای 1 ثانیه هم که شده بعد از 10 روز کابوس بهش احساس امنیت بده. کاراگاه زیر پای لیزی رو نگاه میکنه و متوجه یک سوراخ تاریک و کثیف میشه که به نقل از کاراگاه مثل دهان جهنم بوده. خوشبختانه کابوس کاراگاهان و شهر و لیزی و خانواده‌اش به پایان میرسه. لیزی رو به بیمارستان میبرند. خشونت‌های جسمی و روحی و جنسی زیادی رو تحمل کرده بوده. فشار بیش از چیزی بوده که هر کسی بتونه تصورش رو بکنه. تمام خانواده لیزی اومده بودند تا بهش احساس امنیت بدند. به محض اینکه لیزی احساس بهتری داشته و آماده بوده تا همه چیز رو برای کاراگاهان تعریف کنه، براشون میگه که چی بهش گذشته. اما چه اتفاقی برای وینسون افتاد؟ در ساعت اولیه روز بعد، یعنی ساعت 2:30 صبح،
5 مایل دورتر از پناهگاه در خط جنگلی وینسون یک زن رو میبینه که داره سوار ماشینش میشه. پس سعی میکنه با تهدید چاقو کلیدهای اون زن رو ازش بگیره و ماشین رو ازش سرقت کنه تا بهتر فرار کنه. اما این زن چهره وینسون رو از توی اخبار شناخته بوده. این خانم واقعا یک قهرمان واقعیه، برای اینکه به وینسون میگه نه، من کلیدامو بهت نمیدم و تو هیچ جایی نمیری. یعنی از چاقو نترسیده بوده. اینجاست که وینسون هول میشه و پا به فرار میذاره. خانم هم به پلیس تماس میگیره. چند ساعت بعد وینسون در همون منطقه دستگیر میشه. اما بعد از دستگیری وینسون معتقد بوده که هیچ کار اشتباهی نکرده، هیچ احساس گناه نمیکرده. از همه عجیبتر این که سعی میکرده مردم رو قانع کنه که الیزابت 14 ساله واقعا درگیر یک رابطه عاشقانه باهاش بوده، که الیزابت هم از این قضیه راضی بوده. داخل پناهگاه زیرزمینی یک نسخه خطی یادداشت 120 صفحه‌ای پیدا میکنن. تمام ترس‌ها و شک‌های وینسون در شرح داده شده بوده. تمام کارهایی که با الیزابت کوچولو توی اون طی 10 روز انجام داده بوده. تمام خشونتی که بهش القا کرده. در محاکمه وینسون به هر حال خودش رو گناهکار شناخت و اعتراف کرد. در سپتامبر سال 2007، یعنی 1 سال بعد از این قضیه، وینسون به جرایم مختلف از جمله آدمربایی، ساخت مواد منفجره غیرقانونی، جعل هویت یک پلیس و 10 مورد تجاوز جنسی هر روز 1 بار تو اون 10 روزی که لیزی گروگانش بوده محکوم به 421 سال حبس میشه. اما به طرز عجیبی در مصاحبه‌ای که پشت میله های زندان باهاش انجام دادند گفته Elizabeth, she's, I don't know how to say it, she's pretty much a wild person. Are you saying that she was a willing participant the whole time? Yeah. It was like she was on TV every time, and it was exciting. It was like a vacation for her. I mean, we were having a good time. I mean, no more school for her, you know, it was just hanging out. از کاری که کرده پشیمون نیست و لیزی عاشقش بوده و اضافه میکنه که لیزی حالش خیلی خوب بوده، انگار که توی تعطیلات بوده، دیگه نباید به مدرسه میرفته و یک برهه خوبی برای اون بوده. حتی میگه که لیزی مثل یک راکستار بوده، هر روز توی تلویزیون بوده چون گم شده بوده، عکسشو توی تلویزیون میگذاشتن. کلا خیلی به خودش افتخار میکنه. یعنی من نمیدونم چی توی سر این آدم عجیب غریب فریک میگذشته. در انتها وینسون در 4 می سال 2021 در زندان به دلایل ناشناخته فوت میکنه. اون در مؤسسه‌ای به نام کورمک در کارولینای جنوبی در سلول خودش مرده پیدا میشه. این تجربه میتونه حتی قوی ترین آدم ها رو هم داغون کنه. اما لیزی با اینکه اون زمان فقط 14 سالش بوده از این تجربه جون سالم به در میبره. امروز متخصص بهداشت و دهانه، حتی بچه دار شده و سعی کرده به آسیب های روانیش غلبه کنه. هرچند که مرگ یک زمانی اونقدر نزدیک لیزی شده که اون رو چهره در چهره خودش دیده، ولی در انتها اون رو شکست داده. خب این هم از پرونده امروز. امیدوارم که چایتون رو خورده باشید. منو لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید. یادتون نره بدونید که خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. بای. به آسیب‌های روانیش